أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقویم. صدق الله العلی العظیم. پروردگار عالم، شکرگزار هستم که خدمت شما سروران عزیز یک بار دیگر حاضر شدم، مخصوصا مجلسی که برادری از مو کاکایی گرفته و برای انشالله دعا کنی که مشکلات چی حل شونه و حاج نوروز صاحبم از کمپ آزاد شونه و مریض ها اگر دارن مریض شفا یاب شونه و همیتر دیگه مشکلاتی که هر کدام از مو داره به حق از این مجالس مشکلات مکسته حل شونه. از آن محترم امروز میخوایم دا نکته بسیار مهم درباره انسان هایی که بزرگ است، انسان هایی که میتونه خود بزرگ کنه. بزرگ به معنی نه که اولد مین کسته. بزرگ به معنی ازی که انسان صاحب کرامت شونه. بزرگ به معنی ازی که انسان صاحب از بندگان خوبی پروردگار عالم شمرده شونه، یعنی حساب شونه. دا نکته را شما باید طرفش توجه بدیم. بسیار ضروریه دا نکته را هم در روایات نسبت به ازی دا مطالب و دا نکته برای زندگی انسان ها تاکید شده و هم در علم نفسیات هم برای ازی دا نکته توجه شده. ما بارها در خدمت سروران عزیز و شماها گفتم که انسان ها اگر منیش انسانیت باید بزرگی منیش پیدا شونه، بسیاری از مسائل ها و بسیاری از مشکلات انسان از خانگی بگر تا اجتماعی را حل مشنه. امروز دنیای بیسکونیه، دنیای استراب است، دنیای بی آرامی است. آرامیش نداره مردم و سکون نداره مردم. روابط های از مو سرد شده، روابط های دودن دوست ما بین چی سرد شده به خاطر بسیاری از مسائل های اخلاقی. روابط زن شوهر ما بین چی منگرنی امو که باید در محبت استوار باشه او ختم شده. همینطور دیگر روابط های گروهی را اگر بینگرنی، روابط ها در منی سوسایتی از مو از بین رفته. زنی من او محبت و او پیار و او امهنگی بودن ما بین افرادها او از بین رفته. لذا ضروریه که شما نکات اخلاقی اهل بیت علیهم السلام را که 1400 سال پیش در این سلسله مطالب کی بیان کرده هم طرف ازنا توجه بدی. و امروز علم نفسیات هم سایکولوژی ها هم که است، یعنی در علم سایکولوژی هم ایره تایید کرده این نکات را. لذا ما به طرف دا نکته ای که اگر مو بریشی عمل کنی، خانه های اسمو، دوستی های اسمو و روابط های اجتماعی اسمو بسیار که است منیشی محبت پیدا میشه، سرد مهری کی وجود آمده اونها ختم میشه. و این مجالس ها که گرفته میشه و برادر کاکای از مو که گرفته این مجالس را دخانی خود 3 روز، سبا انشالله آقای سید احمد است و بعد آقای ادریس است. امیدوارم که شما این مجالس ها را گوش منین و پیام را شیر کنین، تشهیر پیام کنین، مختلف گروپ ها بندازین، کتخانه های خود گوش کنین که است یک جای. این بسیار مطالب های مهم و این فرصت های بسیار خوب را، اپورتونیتی های بسیار خوب را شما از دست ندین. لذا ما که دا نکته ای است. اول نه نکته که انسان را بزرگ مونه، اول نه نکته که انسان را صاحب کرامت مونه، او که
انسان بعضی اوقات مینگرنه که یگو کس را که دوست نداره تو، یعنی در زندگی خو انسان یک دوست را یگو کس را خوش نداره، دوست نداره، شی رنجیده، شی رنج دیده، اشی تنشن دیده، اشی پریشانی دیده. اینجی اگر تو خوشحال شدی و دو دوستو که تو رنجیده کده او ترقی کد، او ده گو فیلد زندگی خو پیش رفت، اگر تو ده اینجی خوشحال شدی از ترقی ازو، پس تو بدان که تو صاحب کرامت هستی، بس بدان که تو صاحب، تو بزرگ هستی، تو بزرگمنیش هستی، تو کلان هستی که یک دوست تو، یک رفیق تو، یک رشته دار تو را رنجیده، تو را تنشن داده، تو را یعنی پریشان کرده در مختلف عرصه های زندگی، فیلد های زندگی. لیکن حالی خب دنیا ایتا شده که او نفر بعضم ترقی مونه در کاروبار ترقی کرده، در اسکول ترقی کرده، در یگو مختلف فیلد ترقی کرده. تو اگر واقعا در دل خو خوشحال شدی، حتی در ذهن هم خوشحال شدی، یعنی اینجی موگه که تو صاحب تو بزرگ هستی، واقعا تو کلان آدم هستی، تو صاحب اقدار جور شدی. لذا انسان کوشش کنه که در زندگیشی افرادهایی که رنجیده مونه شیره، افرادهایی که تنشن میده شیره، بعضم برای ترقی ازو خوشحال باشه، ناراحت نباشه. ٹھیک خداوند متعال مزیدی را ترقی بیده، مزیدی را پیش روی بیده، مزیدی که است بورا سکسس باشه در زندگی خو. تو امی که تو دعا مونی و امی که تو خوشحال مشی از دشمن خو و تو نفر خوش نداره، این من جزانی من پروردگار عالم یک لطفه هایی از عالم غیب دریست مونه که از او با تو ممکنه 4-5 برابر شی ترقی کنی. یک. دو، بسیاری از افرادها اگر میخواه خود بزرگ کنه، یک که یک سچویشنی برای انسان ها قرار میگیره، یک سچویشنی قرار میگیره، یک حالت قرار میگیره انسان ها بعض اوقات که از حق خود تیر میشه. یعنی بعض اوقات تو قدر بزرگ میشی نسبت به دوستهای خو، نسبت به اطرافی های خو، نسبت به دوستهای خو که او نفر تحقیر نشنه، تو از حق خو اونجی صرف نظر مونی، حق رو طرفش توجه نمیدیم که چی یار ما حق خو نمیخوایم. چرا؟ چون که این نفر تحقیر نشنه، این دوست ما تحقیر نشنه، به خاطر تحقیر نشد و ذلیل نشد و دوست کو تو از حق خو میگذری. یک جای یک واقعا حق است تو است، مثال के तौर पर नौकरी مثال میزنم، نوکری است اگه جاب میلاو مشه تو میگرنی که اگر تو این نوکری را بگیری اون دوست تو گیری خانواده خود تحقیر میشه، گیر خانواده خود ذلیل میشه، خانوادهش جنگ و جدل میشه. تو اینجی که اگر از حق خو پس کشیدی و این دوست خو را یا این نفر را در اون مقام رساندی شیره، تو صاحب یعنی کرامت هستی، تو و کرمنا بنی آدم جور مشنی، تو بزرگ جور مشی. تو که نزنی من اسلام میخواه که روابط های اجتماعی ازمو، اسلام میخواه که روابط های خانگی ازمو بنابر رحمت و مروت باید باشه. لذا دویمه نکته ایه که اگر تو میخوایی دیگرها تحقیر نشنه، هزا خود تیر مایی. این واقعا بسیار سخت است برای افرادها که میگه ما چرا خود تیر ماییم، ما را چی او کس تحقیر شد یا نشد. لیکن نه، اگر تو واقعا از حق تیر مدی، کلامترین ایثار را تو درو انجام میدی. ای دو. افرادی که خوشی سیمنا نکته که انسان را بزرگ مونه، افرادی که خوشی و راحتی را از تو گرفته. بعضی اوقات انسان میگرنه یگو فرد شیر در مختلف مراحل زندگی انسان را تنشن داده، مختلف مراحل زندگی خوشی انسان را گرفته، خوشی خانگی شیر گرفته، خوشی و آرامشی زندگی شیر از چین کده، یعنی سلب کده. لیکن اگر تو میخوایی بزرگ شونی، اگر تو میخوایی کلان آدم باشی، اگر تو میخوایی از فرشته هم بزرگتر شونی، مگه اینجی تو اگر امو خوشی را که تو سلب کده می نفر، تو این خوشی را دزو هدیه کنی، تحفه بدی، دوباره تو صاحب کرامت جور میشی، تو بزرگ هستی، تو کلان انسان جور شدی واقعا که اون نفر خوشی را از گیر تو گرفته، لیکن تو خوشی را درو میدی شیره، هدیه منی اون خوشی را، نه اون خوشی را در هر مرحله زندگی کوشش منی که اون نفر خوشحال باشه، کوشش منی که اون نفر زندگیش آرامیش پیدا کنه. او زندگی تو بی آرام کده، او زندگی تو را از بین برده، لیکن تو زندگی شرکسته دوباره
جرمونی ای امو بزرگی است تو را نشون میده که تو خوشی را هدیه مونی اون نفر را که خوشی را از تو گرفته ای. 3 4 وقتی که یگو کار خوب انجام میدی، یگو کاری شایسته انجام میدی، یگو کاری نیکی انجام میدی، ایره به از خاطر بعضی از افرادهایی که کدستو بدی کده انجام ندی زنی من توقین انسان کدیگو کس یگو کسی دیگه بدی مونه، کدیگو کس انسان یگو کس گفتم تا که تنشن میده، زجر میده شیر، رنجیده مونه شیره. آلی تو بجای از اینکه برای خدا مد نظر گرفته کارهای دین را انجام بدی، تو سعی مونی که به خاطر از فردی که کدستو کارهای بد کده، کدستو بدی کده، به خاطر کارهای بدی از تو کارهای خوب انجام میدی. ده کارهای دینی پیش استه، ده کارهای اسلامی پیش استه، ده کارهای فلاحی پیش استه، تا او را نشون بده که تو کدست ما بدی کده، تو ما این تا کارهای خوبم انجام میدم. این انسان نمگه انسانی بزرگ. انسان کارهای نیک را، کارهای خوب را که انجام میده به خاطر بدی کدوی افرادها نباشه زنی من. این انسان میشه انسان بزرگ. و ایلا ما در زندگی خود میگرنی بسیاری از افرادها کارهای خوبی که انجام میده به خاطر خدا نیست، بلکه به خاطر ازی که او فردی که کچی بدی کده او را نشون بده. یک نفر بود که مو گفت که خانه ازو کسته یک گروه بود، مثال که طور پر نظر داده گو بریانی داده، بسیار زبردست مزدار بریانی بود. ای کده ازو جنگ کده بود. آلی ای کسته بریانی ای هم میده رو مگه ما بریانی دادم او بریانی داد، او بریانی ازو کد آوسته، ما بریانی بیدم کد بوتل، یعنی کد کوکو کدی گو نوشابه و غیره بیدم. یعنی کاری خوب را از خاطر بدی زو کار که کد ازی کده انجام میده رو. نه تو اگر نظر میدی، اگر تو کچ کوک میدی یا گو بوتل میدی، نوشابه میدی، تو برای پروردگار عالم بدی، تو ای چند تو میشی بزرگ. لذا مو باید سعی کنی واقعا مواظب باید باشیم، بسیار مراقبه میخواه که کارهای خوبی از مو به خاطر کارهای بدی بعضی از افرادها که از مو انجام داده باید نکنیم. ای 4 برای واقعا برای هر کدام از این روایات را انسان بررسی میتونه، برای این نکات که 4 نکته گفتم از لحاظ علمی روانشناسی انسان بسیار یعنی گفتگوها میخواید درباره هر نکته ازی یک مجلس 40 دقیقه یا یک گنته د کار داره. ما بسیار مختصر از من دارم. ای 4 5 انسان کوشش کنه، انسانی من کوشش کنه که کمتر دیگران را رنجیده کنه و بیشتر منی خو یک صفت عفو درگذر پیدا کنه. ما خود میگم از من باید ما در زندگی ما یک خاصیت یک کاری را کنم، یک خاصیتی ما بین از ما پیدا شونه، یک خصوصیتی پیدا شونه که در مختلف مراحل زندگی ما افراد هر کم رنجیده کنم، زن خور کم رنجیده کنم، مادر خور کم رنجیده کنم، اولادهای خور کم رنجیده کنم و دوستای خور کم رنجیده کنم. بعضی افرادهای درسته که دمن انسان دمن اطراف خود مونه ای سعی داره، کوشش امیر داره که دیگران را رنجیده کنه، دیگران را کسا تنشن بده. این نه از من انسان باید کوشش کنه که دیگران را کمتر تنشن بده، از الفاظهای خو، چناوی الفاظهای خو، از کردارهای خو، از اعمال خو، از نگاه خو دیگران تنشن کسته نده و بیشتر مواقع از عفو در گذر کسته استفاده کنه. تیگه یک نفر تو را زجر داده، تو را یک نفر تو را تنشن داده، تو را کارهایش تو تنشن میده، لذا کوشش کنه انسان عفو کنه برای خداوند متعال بیله. تیگ ما تو را برای پروردگار عالم اشتم، لیکن ما تو را بخشیدم، ما د دل خو نسبت به استو ما کینه ندارم، نسبت به استو ما یگو بغض ندارم. این نکته را اگر انسان ما بینش پیدا شد انسان میشه بزرگ، انسان میشه کامل، انسان میشه برای امزو پټری صراط مستقیم قرار میگیره. سروران عزیز ای 5 ششم از خاطر دوستی بعضی ها از دیگه باید غافل نشنیم. تو که نزانی من این نکته توضیحش ای ترسته که ما بعض اوقات یک نفر خوش دارم، یک دوست ما خوش دارم، یک دوست ما میخوایم، ما اولادهای خو مثال که تو پر ما خوش دارم، ما زن خو خوش دارم، مادر خو خوش دارم، دمنه روابط های اجتماعی خو ما که فلان نفر زیاد کسه توبال میشم. مگه این روابط هایی که تو که فلانی دوستی رمونی اینها سبب نشنه که تو از بسیاری از افرادهای دیگه غافل شونی، از انسانهای دیگه غافل نشو، از فقرا تو غافل نشو. تو اگر اولاد خود دوست داری تو یتیمهای دیگر ازش غافل نشو.
تو اگر یکی از افرادهای فامیلی خود دوست داری، تو از همسایه خود غافل نشو. تو اگر دو دوست قدر منی خود شدت دوستی پیدا کردی، نشنه که او دوستو که کچی تو 50% دوستی مونی او از تو غافل شونی. اگر این کار تو رعایت کردی موشی تو انسانی بزرگ. اگر این کار تو طرفش توجه کردی موشی انسانی بزرگ. مو در زندگی خود زنی من بسیاری از در مواقع دوستها را انسان که یکو کس دوست داره اصلا آدم متوجه نمیشه که یکو کس سلام کچیر جواب شی بیده. اینقدر غرق میشه در دوستی ها که بعضی دیگرها که اگر سلام کنه شیر طرفش توجه کنه یا توجهش مبذول طرف از خود کراو کنه طرفش توجه نمونه غافل ممنه. مو همه میترستیم زنی من در زندگی های خون. اگر مو دوستی های از مو بعضی از دوستی های از مو که مو دوستی منی کدی بعضی از افرادها اینها اگر سبب نشد موز دیگرها غافل نشدی تو میشی انسانی بزرگ، تو میشی انسانی بنده خوبی پروردگار عالم، تو میشی انسانی کلان، تو میشی صفت فرشته را منی خو پیدا مونی. خداوندی متعال را صفات چی ما بین خو پیدا مونی. واقعا خدا همیتره دیگه نه. خدا که تمام بندگان خو یک نمونه که اینا را دوست داره. حتی اونهایی که گناهی پروردگار عالم مونه، معصیت پروردگار عالم مونه، یعنی نافرمانی پروردگار عالم مونه، اونجا پروردگار اورم رزق میده. او کسی که نماز میخونه اورم رزق میده. غافل نموشه از لحاظ بسیاری از مواقع ها، بسیاری در مسائل های زندگی. مو هم باید امیتر باید باشیم زنی من. اهل بیت علیهم السلام هم امیتر بود. واقعا این نکات را انسان که طلا باید نوشته کنه. این نکات را انسان کدی آب طلا ما بین وجود خو باید زده باید بخوره و اپلای کنه. تو که نزوبات من زندگی انسان چقدر سکون، چقدر من زندگی انسان آرامش پیدا میشه. آرامش پیدا میشه. حتی انسان اگر یگو فرد دوست چی گناه مونه شیر زجر داده از او باید غافل نشنه. ایش 6 آفت از افراد ناراض کسته مگه انتقام باید نگر. مو امروز در زندگی های ازمو روابط های اجتماعی ازمو مو مینگرنی زنی من یک نکته ای را که اگر گو کس که از من ناراض شد، یک رشته دار که دیگر رشته دار ناراض شد، یک بیرار که دیگر بیرار ناراض شد، یک بابا که بچی خو ناراض شد، یا یک دو دوست مابین خو که ناراض شد، اینها کوشش منه که دیگه خو انتقام بگیره، انتقام جویی میره. حتی انسان های بزرگ مگه کدی یگو فردی که تو ناراض شدی، کدی یگو دوست ناراض شدی، حتی در ذهن تو هم باید خطور نکنه که ما از انتقام میگیرم. نه، انتقام نگره زنی من. اگر میخوای بزرگ شونی، اگر میخوای گیری پروردگار عالم یک ارزشی داشته باشی، اگر میخوای گیری پروردگار عالم یک مقامی داشته باشی، انتقام نگر. دمنه دل خو کینه ندی نیرو که این کینه تو رو وادار کنه برید انتقام بگیرید در مختلف مراحل های زندگی، در مختلف جاهای زندگی. خداوند متعال دسته های ازمور واقعا بگره که اگر گو وقت مو که گو فردی ناراض شدیم، یگو فرد دل مور رنجیده کد، یگو فرد مور تنشن داد، یگو فرد مور زجر داد، مو دبره انتقام نه، دبره انتقام نه فقط انسان های بزرگ حتی انتقام را مسین من فکرش خطور لا نمایا، یعنی یک ذره فکرم نمایا. ازانی من برادرانی من، هر کارشی برای پروردگار عالم است، هر قدمشی برای پروردگار عالم است. اگر ناراضم موشه برای پروردگار عالم است، لیکن برای انتقام نمایا. امام علی علیه السلام امر اب داود را که وقت د زمین انداخت، خب مو بنابر بهادری امام علی علیه السلام داستان ها را گوش مونی، لیکن امام علی علیه السلام وقتی که میخواست سر از ملعون را ویر د جهنم واصل کنه، بری روی مبارک امام علی علیه السلام که توفکت، امام علی علیه السلام 4 مرتبه چکر خورد. چرا؟ به خاطر ازی که ما انتقامی که درو میگیرم نه برای ازی که این کد از ما روی از ما توفکده. مو این نکته را باید توجه داشته باشیم. اگر این نکته را توجه کنیم، سبای روز اگر زن و شوهر مابینش بدشکلیشی و مابینش ناراضگی پیدا شد، اینها د ازی باید دیگه خود انتقام بگیره. نمیگیره زنی من. ناراض شده لا از عفو درگذر کسته پیش پایه، از بخشش پیش پایه، امکان داره بسیار زود زندگی از دوباره یک جایی شونه، از هم پاشیدگی از تبایی کسته بچاو شونه. لذا انتقام بسیار خطرناک است. ای آفت
مو هشتمین نکته ای که مو باید مایه آرامش انسان ها باید باشیم. مو باید سعی از مو ای باشه، کارها از مو ای باشه که دیگرها راحت شونه، یعنی راحتی پیدا کنه در زندگی خود، یک سکون که در زندگی خود پیدا کنه. نه مو سبب شونیم دیگر تنشن بدیم، نه مو سبب شونیم زندگی دیگر زجر بدیم. از من بسیاری از افرادها کارشی از صبح کی بعد میشه تا شوره، از صبح کی بعد میشه تا شوره کارشی کاری تنشن است. از صبح کی بعد میشه تا پورمو اکتیویتی روزمره دیلی اکتیویتیش کی تو کنی دیگر خالی تنشن دویه از مختلف راهها. یا از رای چغلخوری تنشن میده، یا از رای تهمت کسته، یا از رای غیبت کسته، یا کسته ما یک زن مابینی بیش یک زن دیگه کسته کارهای گبگای غلط میزنه تاکي زندگی زیر خراب کنه. راحتی نمیله که این زندگی راحت داشته باشه. حتی مو سعی کنی زنی من که یگو نیلغر انسان دمنی فیسبوک میگرنه، یگو کسر کی میگرنه ترقی کته، فوراً مو باید بسیار د خوب جملات اورا مو مبارکبادی ادا کنی و دعا کنی که خدا تو را مزید کامیاب کنه، تو خدا مزید کسته پیش ببره، تو مزید کسته ترقی بده. از نگاه حسادانه توق نکنی، از نگاه ازی که نظر کنی و شخص را و او از نظر بد کسته بور زجر بینگرنه یا گو خطا شونه یا گو ناجوری بینگرنه. نه زنی من تا دیدی لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم رو بخونی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. واقعا چی خوشنمایی بچه هسته، چی خوشنمایی نونو هسته، چی کسته خوب ترقی کرده فلان نفر. مو باید تو این نکات ریزه هم باید توجه کنیم. وقتی که ما این ریزه نکات را هم توجه کردیم نسبت به افرادها، پروردگار عالم لطف و کرمش شامل حال از مو شه. وقتی که پروردگار عالم لطف و کرمش شامل حال از مو شد، زندگی از مو آرامش پیدا مونه، زندگی از مو سکون پیدا مونه. نه ای که زنی من همیشه مو زندگی دیگر را تنشن بدی. لذا اشتم نکته ای که انسان را بزرگ مونه، انسان را کلان مونه، او که انسان مایه و سبب شونه دیگرها را که زندگیش را آرام بده، آرامش بده. ای اشت نو احساس بالاترین لذت را ببره نسبت به خوشحال کردن افرادها. بسیار یعنی وقتی که میگن یگو کس خوشحال میشه، یگو کس را خدمت چی درمونه، یگو کس کمک شی مونه، یک احساس بسیار بالاترین لذت را منی از خود خوب پیدا کنه انسان. این میشه انسانی بزرگ. نه ای که یگو کس را که تو خدمت چی مونی درو خدمت شیم درو مونی و از اون بعد درو ونی دل تو یک خونجگری پیدا میشه، دل تو ریشه میشه، جگر تو ریشه میشه که ما درو خدمت زیر منم خدایا هیچی. نه زنی من همین که تو خدمتی از فرد درو مونی، همین نفر درو تو خوشحال مونی از کمک مالی، از کمک معنوی، از دیگه کمک ها، تو باید احساس لذت کسته کنی، احساس لذت کنی. البته افرادهایی را که اونها ظرفش بسیار بالا است. تمام انسان ها را کوشش کنه که انسان خوشحال کی مونه، احساس لذت کسته کنه. اگر منی تو احساس لذت پیدا شد نسبت به خوشحال کردن دیگران، تو میشه انسانی بزرگ. ای نو و آخرین نکته ای که بسیار ضروری است و موها شدید نیاز داریم از من از لحاظ معنوی و از نکته معرفتی و از نکته نگاه عرفانی اویه که اگر دیگو مقام رسیدی، اگر دیگو جایگاه رسیدی، چی جایگاه دنیوی باشه چی جایگاه معنوی باشه، تو باید این توجه داشته باشی که ما یگو در زبان خو باید نیری که ما دیگو مقام رسیدم، نگی که ما در این جای رسیدم. انسان همیشه گرین نزد پروردگار عالم باید تواضع باید داشته باشه، انکساری باید داشته باشه. انسان های بزرگ همیشه انکسار را که است اختیار مونه، تواضع را که است اختیار مونه. انسان های بزرگ منیش اونها همیشه از من سرورانی عزیز اونها منیش تواضع هسته، منیش تکبر منی انسان ها نیسته. ایدا نکته را انسان اگر طرفش توجه کنه زنی من گفتم اینها را انسان کتلاه باید بنویسه، اینها را انسان باید کدی آب طلا نوشت و خورد، نه به معنای ظاهری خورد، دمنی وجود خو که است انسان اپلای کنه تو منی که روابط های اجتماعیشی سرسامان میگیره، روابط های اجتماعیشی نظم منیشی پیدا مونه، زندگیشی منیش سکون پیدا میشه، زندگی منیش آرامش پیدا میشه. تنشن دیگه منی زندگی زی نیسته
که فلان فرد کدازی چیکار کرد، فلان فرد دیگه کدازی چیکار کرد. نه زنی من، فقط ای درگذر و عفو درگذر و کوششی می باشه که دیگرها را ای فایده بده، دیگرها را کسته ای نقصان نده، تنشن کسته نده. امیدوارم عزیزان من که پروردگار عالم مو شما را توفیق بده که این نکات روایی را که از روایات استفاده کردم و نکات روانشناسی را که در خدمت شما گفتم بار بار طرفشون توجه بدین، بار بار بخوان گوش کنین و کد فیملی خو گوش کنین و از تمام کد زیاد ای که ما بین خو مو اپلای کنی تا مو بزرگ منیش شونی، تا مو بزرگ شونی، تا مو انسانی کلان گفته شونی، تا مو بنده خوب پروردگار عالم جور شونی. مانند کی؟ مانند زنی من، مانند امام حسین علیه السلام. امام حسین چقدر بزرگ منیش بود، صاحب بزرگ بود، چقدر ای بزرگوار، چقدر با عظمت بود. مو شما را درس داد که شما هم بزرگ شده میتونیم. برای اصلاح از مو، برای خوشحالی های از مو که مو اگر غم دیدی، مو غمی ابا عبدالله علیه السلام را طرفش توجه بدی، غم های دنیای مو ختم شونه. ای امام حسین علیه السلام در سرزمین کربلا ای کار را کت ازانی من، ای کار را انجام داد. ابا عبدالله علیه السلام عملی نشان داد برای انسانها کار منترو، یعنی انسانها را در مقام های بلند کسی برسندنه. البته کارش مد نظرش خدا هسته، لیکن برای انسانها رو انجام میده که انسانها شما باید دنزی سمت باید شما باید دنزی فیلد پرشی باید صراط مستقیم قرار بگیریم. جان خورا به جانان کسته تسلیم کد، اهل بیت خورا کسته قربان کد، جوان خور علی اکبر را کسته قربان کد. معجزه ازی خاندان توخ کو، معجزه ازی حادثه را توخ کو، معجزه ازی واقع را توخ کو. عزیزانی من، خواهرای عزیز که سالها سال میگذره یک مجلس را میخوانی که میخوانی بازم عزیزانی من، برادرانی من، مینگرنه انسان بازم دلچی پر نموشه از مجلس ابا عبدالله علیه السلام. پروردگار عالم قسم میدی به ازی بزرگوار اونهایی که التماس دعا کردن برادر از مکاکی که مجلس که برگزار کرده برای مشکلات حل مشکلات از اینا، خدا را قسم میدی به ازی بزرگوار که امروز یک نظری خاص طرفی از مکنه، مریضا زیاد است، مسافرها در راه است. 40 ابا عبدالله علیه السلام نزدیک است. امروز ما میگن قافله عشق از مختلف سراسر جهان، هر کس که قدرت و طاقت چی داره در اوقات در نجف میرسندنه تا بور در از او قافله عشق شریک شونه. از چند سال هسته که مو دزی قافله عشق در او شریک شده نمید، از خاطر ازی وایرس، از خاطر ازی مشکلات. با این دعا کنی، دست به دعا شونیم ازانی من، دلهای خو باید شکسته کنیم که چی شد راه بند شد. مو شما باید زاری کنی که یا پروردگار عالم امسال اگر نشد دیگه سال دیگه حتما 40 رکست از مو نگر. مو میخوایی که حضرت زینب همراه شونی بای به سرزمین کربلا. حضرت زینب سلام الله علیها وقتی که 40 نزدیک در 40 شد، یعنی 40 امام حسین علیه السلام شد، وقتی اسرا را آزاد کردن، اسیرا را آزاد کردن، بعضی از روایاتی است که اینها در سرزمین کربلا میرسه. مانند از قافله هایی که امروز در حسین مونه، راه از مو بسته. بای امروز امزینجی مو دعا کنی، امزینجی یک سلام بدی که یا ابا عبدالله اگر مو شریک شده نتنستیم، یا ابا عبدالله اگر مو در قافله عشق از نجف تا کربلا را مو شریک شده نتنستیم، مو یک سلام میدی، سلامی خالصانه از مو از دور تو قبول کن. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. حضرت زینب کبرا
در سرزمین کربلا رسید، خود خورا انداخت روی قبر مطهر ابا عبدالله علیه السلام. گریه مونه، ناله مونه، شاید ناله کده باشه، شاید فریاد زده باشه، شاید عزاداری کده باشه. برادرم حسین قافله تباه شده است تو دوباره رسیده در سرزمین کربلا. ای حسین، ای برادر جان، یادم نموره او لحظه ای که برای جسم تو کدی پاهای گوڑه ها که است دویدن و جسم تو رو تیکه تیکه کدن. ای حسین، او لمحه از یاد من نموره که از 70 قدم فاصله تو رو دیدم سر تو رو با 12 وار که است از با کند خنجر جدا کد. ای حسین، یادم نموره که وقتی که از سرزمین کربلا مور برد به بازارهای کوفه و شام، سری مبارک تو که همراه از مو بالای نیزه ها بود. ای حسین، وعده کرده بودم که دختر تو رقیه را که محافظت، لیکن یا ابا عبدالله معذرت میخوایم که دختر تو را در زندان شام که همونجی دفن کردم، او از غم و از مصیبت و از دوری از تو همونجی که دفن شد، همونجی که ایشتم شیره نتوانستم بیرم. ای برادر حسین، لیکن ما از زبان زینب کبرا ما ای جملات رو میگم. یا ابا عبدالله، برادر عزیز، ای حسینم، اگر دختر تو را که در زندان که ایشتم همونجی دفن شد، لیکن ای برادر هر جایی که تازیانه میخواست دختر تو را بزنه، سکینه را، رقیه را بزنه، دیگه یتیمان را، ما پشت خود پیش میکردم که ما تازیانه بخورم. اگر امروز نامحرمان نمو بود، ما نشون میدادم که ما چقدر تازیانه خوردم. بعضی روایات ایم هست از من که قافله از یک زیارت من کربلا را بعد چند مدت بعد در سرزمین مدینه دوباره میرسه. همین که در نزدیک مدینه قرار میگیره، امام سجاد علیه السلام میگه که امر منه دستور میده این منجی خیمه ها را بزنین بروی از مدینه. بشیر نفرمایه شاعر بوده، میگه بر اهل مدینه را که است بگی که قافله حسین امده، قافله تباه شده حسین که است امده. ایمای بشیر در مدینه فریاد میزنه، شعر میخوانه که قافله حسین رسیده. تمام ناله و فیغان چی عزاداری مونه مدینه که است سیاپوشی مشد، قافله که است طرف خیمه های امام سجاد علیه السلام که است مایا ناله و فیغان است، ماتم مونه در و تمام اینها مایا در و طرف امام سجاد. امام سجاد علیه السلام میگرنه که مردم مدینه درو ماتم مونه درو گریه مونه، اینقدر دل امام سجاد علیه السلام رنجیده میشه، غربت پیدا میشه که خود امام سجاد هم که است گریه کدوره که است شروع مونه، عزاداری را که است شروع مونه. ده امزی لحظه ای هست عزیزان من، مادر حضرت عباس هم کنار خدمت امام سجاد علیه السلام. آقای من، فرزندی ازم، امام ازم کجای است؟ امام حسین کجای؟ حسین از حسین که است سوال مونه، از عباس که است سوال مونه، از علی اکبر که است سوال مونه، جوانهای بنی هاشم که است کجای؟ برادرهای حضرت عباس که است کجای؟ حضرت امام سجاد علیه السلام یکا یکا که است مصیبت ها را برای از اینها میخوانه، برای حضرت مادر حضرت عباس که است میخوانه. بعضی ها که است حضرت مادر عباس که است ام البنین بیهوش میشه، دوباره در هوش میاد، همیشه یک فریاد میزده در مدینه که است حضرت مادر حضرت عباس که است. مگه ما تصور نمونم، ما سوچ نمونم، ما اصلا باور نمونم که دختر علی علیه السلام چادر از سرش گرفته باشه. لیکن وقتی سوچ، وقتی میگرنم، وقتی میشنوم که باسم بازویش قطع شده، باسم بچینشش که است تیر خورده، باور مونم که چادر را که است از سرای ازی خاندان که است گرفته، از زد زینب گرفته. چرا؟ چون که اگر عباس از زنده بود نوبت از این نمیرسید. الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. پروردگارا بحق محمد و آل محمد مشکلات اسلام، مشکلات تشیع، مشکلات افغانستان، مؤمنین افغانستان خدایا حل بفرما. برادران از موکل التماس دعا کده مشکلاتشان را حل بفرما. پروردگارا بحق محمد و آل محمد مشکلات اهل مجلس، برادر آقای وانی مجلس کاکی و خانواده که مجلس برگزار کده مشکلاتشان را حل بفرما. مامای شرکت به زودی زود خدایا رهایی بفرما. مریضان اگر مریض داره خدایا شفا عنایت بفرما. تمام مریضان را پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد شفا عنایت بفرما. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد مسافرین اسلام، مسافرهایی که در راه هستند به خیر و عافیت به منزل و مقصودشان برسان. پروردگارا به حق محمد و آل محمد گناهان ما، گناهان والدین، گناهان ذوی الحقوق از ما ببخش و بیامرز. پروردگارا اونهایی که اولاد ندارن اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد به ظهور آقای ما همراه با آمدگی متعجل بفرما. اتحاد و اتفاق را بین قوم زیاد بفرما. اقدارهای اخلاقی را خدای توفیق بدهی مؤمنین خود کو اپلای کنی. پروردگار عالم اموات گذشتگان را خدای غریق رحمت قرار بده. شهدای عزیز از ما درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. برای تمام اموات، برای تمام گذشتگان از خود خو، گذشتگان بانی مجلس و این حقیر ومخصوصا شهداء، رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. پروردگار عالم تمام شما را در پناه خود حفظ کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.